Every day is a new day. It's better to be lucky, but I would rather be exact. Then when luck comes, you are ready. احتمالاً این کتاب رو خوندین یا اگر این کتاب رو نخوندین نویسندش رو میشناسین. کتاب The Old Man and the Sea، همون پیرمرد و دریا، از ارنست همینگوی. امروز قرار نیست راجع به این کتاب با هم صحبت کنیم، ولی قرار راجع به آقای ارنست همینگوی و درس هایی که میشه از ایشون گرفت با هم صحبت کنیم. پس با من همراه باشید. خب همونطور که میدونین من اسمم نگینه، اینجا هم نویسندگی خلاقه. سلام میکنم به شما بیننده های عزیز. خوش اومدین به یک اپیزود جدید. امروز قراره که با هم دیگه راجع به ارنست همینگوی صحبت بکنیم. اپیزود قبلی که راجع به آقای استفن کینگ با هم صحبت کردیم بازخورده خوبی گرفتیم. دیدیم که شما خیلی اینجور محتواها رو دوست دارین که راجع به نویسنده ها و چیزهایی که مربوط به زندگیشون میشه. پس این هفته توی این اپیزود من تصمیم گرفتم که راجع به آقای ارنست همینگوی با شما صحبت بکنم. بهار 1934 بود. یه آقای جوان 22 ساله به اسم آرنولد ساموئلسون از مینسوتا تا فلوریدا با پای پیاده یا سواری گرفته سفر کرد تا به دیدن یک نفر بره و اون یک نفر ارنست همینگوی بود. این جوان 22 ساله آرنولد از نوشته‌هاش دلسرد شده بود، از نوشتن دست کشیده بود و دوست داشت که یک استادی داشته باشه تا بتونه اون رو راهنمایی بکنه و خب چه کسی بهتر از همینگوی که تحسینش بکنه. وقتی رسید دم در خونه آقای همینگوی با اضطراب گفت من فقط چند دقیقه از وقتتون رو میخوام و ارنست همینگوی ازش استقبال کرد و بهش گفت بیا تو پسرم. همینگوی نوشته های ساموئلسون رو خوند و خیلی اینجوری نبود که بخواد تحت تاثیر قرار بگیره، ولی یه چیزی رو توی نوشته هاش دید: جدیت برای یادگیری. و خب یه روزی که میخواست همینگوی با قایق معروفش به اسم پیلار بره به دریا، به ساموئلسون گفتش که تو هم با ما میای؟ بین موج و دریا و ساحل و اینا قراره که یکی از زیباترین گفتگوهای تاریخ ادبیات اتفاق بیفته. در مقاله‌ای که 1 سال بعد منتشر شد با عنوان Monologue to the Maestro، ساموئلسون گفته بود که همینگوی بهش یک تمرینی داد که تا آخر عمرش این تمرین رو فراموش نمی‌کنه. تمرینی که سرشار از شنیدن، توصیف کردن و همدلی کردن بود و یک اصطلاحی رو هم به کار می برد که می گفت همینگوی با این کارش این اصطلاح رو به من یاد داد که نشان بده، نگو. و این تمرین 3 مرحله داشت و امروز می خواهیم با هم این 3 مرحله رو که از درس‌های آقای همینگوی هست با هم بررسی بکنیم. 1. توصیف، 2. مشاهده و 3. همدلی کردن. اولین درس که حالا به اسم توصیف بهش گفتیم، اینجا عنوانش که من بخوام بهتون بگم اینه که دقیق ببین. همینگوی به ساموئلسون میگفتش که یک موقعیتی رو در نظر بگیر، نه به صورت خیالی، به صورت واقعی، و مشاهده کن، با جزئیات مشاهده کن، با دقت مشاهده کن، نه به صورت کلی. و اون چیزی رو که مشاهده میکنی، چیزی رو که به مشامت بوش میرسه، مزه میکنی، حس میکنی، هر هیجانی که داری و چی شده که اون هیجان رو داری تجربه میکنی، تمام اون موقعیت رو بنویس با جزئیات. و خب برای ساموئلسون وقتی با همینگوی رفته بودن دریا، ماهیگیری بود که این اتفاق رو براش رقم زد. برای هر کدوم از ما میتونه هر چیزی باشه، سر کار رفتن باشه، پیاده روی کردن باشه، یا توی کافه نشستن باشه. در واقع ما باید هر چیزی که دور و برمون
اتفاق میفته، هر حسی که اون لحظه داریم رو بنویسیم. و خب همینگوی خیلی تاکید میکرد به اینکه نشون بده اون چیزایی که داری تجربه میکنی. این شکلی خواننده هم با نوشته تو در واقع ارتباط برقرار میکنه و همون حس بهش منتقل میشه. در واقع همینگوی میخواست بگه که هیجانات رو ننویس، نشون بده. یعنی مثلا نگو که من هیجان زده شدم یا من این احساس بهم دست داد. تعریف کن که چی شد که تو اون احساس بهت دست داد و حست رو توصیف بکن. کاری که توی همین کتاب پیرمرد و دریا کرده بود. مثلا آفتاب افتاده بر پیشانی پیرمرد، نمک در واقع روی پوست پیرمرد، یا صدای آب، اون در واقع طناب ماهیگیری که شبیه زه ویالون میمونه. تمام اونا رو وقتی شما توی این کتاب میخونین احساس میکنین که شما هم توی قایق نشستین و وسط دریایین و دارین همه چی رو با شخصیت داستان با هم تجربه میکنی. گام دوم همدلی کردنه. همینگوی میگه اگر با کسی دعوات شد، حس خودت رو نسنج. در واقع به این فکر کن که طرف مقابل چه حسی داره و چه فکری داره میکنه. این رو در قسمت نویسندگی برای این میگه که مثلا توی داستانش 2 شخصیت بودن. میگه که اگه دیدی کارلوس مثلا به خوان فحش داد و دعواشون شد، قضاوتشون نکن، درکشون کن و از دید هر 2 نفر به اون مسئله نگاه کن، هم حالا کارلوس هم خوان. یا اگر خودت توی موقعیت قرار گرفتی، حس خودت رو نسنج یا دیگری رو قضاوت نکن. به این فکر کن که اون الان خب چه حسی داره و چه فکری میکنه. در واقع میگه این جوهره نویسندگیه. یک نویسنده نباید قضاوت کنه، باید درک کنه و باید دنیا رو از دید آدمهای دیگه هم ببینه. توی همین کتاب پیرمرد و دریا ما فقط کشمکش پیرمرد با دریا رو احساس نمی کنیم. ما ایمانش رو میبینیم، تنهاییش رو میبینیم، درون اون پیرمرد رو میبینیم که در نهایت زنده میمونه و در واقع داریم باهاش همدلی میکنیم وقتی ارتباط برقرار میکنیم. و یک جای دیگه همینگوی مینویسه که دستانش رو برهم فشرد، دردش گرفت و فهمید که زنده است. پشتش را به سکانی تکیه داد و شانه هایش به او گفتند تو زنده ای. ببینید همینگوی میگه که اگر به عنوان یک نویسنده بتونین چنین همدلی رو خلق بکنین، در واقع شما به عمق وجود خواننده هم نفوذ کردین و اون تونسته که با نوشته شما تعامل بکنه و همدلی بکنه. گام سوم و آخر تکرار و تمرینه. همینگوی به ساموئلسون یاد داد و گفت که وقتی آدمو صحبت میکنن سعی نکن که بخوای جوابشون رو بدی. در واقع خیلی از مردم نه میبینن نه میشنون و تو باید وقتی وارد یک اتاق میشی و بعد از اونجا میای بیرون، باید یادت مونده باشه که چی دیدی، چی حس کردی و چه چیزی اون حس ها رو به تو داد. در واقع همینگوی باز هم اینجا خیلی بر مشاهده تاکید میکنه که باید دیگران رو تماشا کرد. مثلا اگر سینما میری، از سینما میای بیرون، ببین مردم چجوری درگیرن، سوار تاکسی میشن، هر کسی چهرش چجوریه و نه که قضاوتشون بخوای بکنی. اینکه جای اونها خودت رو بذاری، اینکه چه فکری میکنن، چه احساسی دارن، کجا دارن میرن، اون روز مثلا آب و هوا چجوریه و چه حسی میتونه به مردم منتقل بکنه. و خیلی میگم تاکید میکنه بر اینکه باید سعی کنیم مشاهده کنیم تا بتونیم خوب بنویسیم و نوشتن مثل یک تمرین میمونه، مثل یک ورزش میمونه برای مغز ما که اون در واقع عضله هاش رو تقویت بکنه برای اینکه ما بتونیم راحت تر یک داستانی رو بنویسیم. توانایی توصیف زنده و دقیق قلب نویسندگیه و یک نوشته معمولی رو به یک اثر ماندگار تبدیل میکنه. این تمرین 3 مرحله‌ای یعنی دیدن، درک کردن و تکرار میتونه باعث بشه که خواننده احساس کنه که در دل داستان داشته زندگی میکرده و همون رو انگار خودش تجربه کرده. همینگوی میگه تمام کتاب‌های خوب در یک چیز مشترکن، اینکه
راست تر از هر واقعیتی هستن و وقتی تمومش میکنی احساس میکنی که خودت همه اونا رو تجربه کردی. و اگر یک نویسنده بتونه چنین حسی رو به مخاطب انتقال بده، نویسنده موفقیه. ساموئلسون هم بعد از چند سال نویسندگی رو گذاشت کنار، ولی بعد از مرگش این درسی که از همینگوی گرفت رو یادداشت برداری کرده بود به چاپ رسید و خب باعث شد که تبدیل بشه به یکی از نابترین درس هایی که برای تمرین های نویسندگیمون به دردمون میخوره. و شاید حق با همینگوی باشه که گفت همه ما یک سری کارآموز حرفه‌ای هستیم که هیچ کس در اون استاد نمیشه. امیدوارم از این اپیزود لذت برده باشین، براتون کارایی داشته باشه. مرسی که از من حمایت میکنین. ما رو سابسکرایب بکنین. دوستتون دارم. تا اپیزود بعدی، خداحافظ.